واعتصموا بحبل الله جمیعا. برای یک زندگی خوب باید هم فکر و هم دل باشیم، باید دور هم جمع بشیم. تنهایی نمیشه زندگی خوب داشت. کلام رب العالمین، کسی نمیتونه به تنهایی خوب باشه. میگه واعتصموا بحبل الله جمیعا. اگه میخوای زندگی خوبی داشته باشید باید با همدیگه مهربان باشید، تعاون داشته باشید، همدیگه رو بو بکنید، به همدیگه احترام قائل باشید. عواملی که شما رو از هم جدا میکنه بریزید دور. واعتصموا، چنگ بزنید. حبل الله همینه، حبل الله اینه، ریسمان خداوندی همینه، دین اسلامه. پس به فکر جدا شدن از امت اسلامی نباش. هر چند قوی باشی ضربه میخوری، چون پیامبر گفته الواحد شیطان، یک نفر یک شیطانه، حتی اگه با تقوا ترین هم باشه. نمیتونه. آدم نیاز به دوست مؤمن تر از خودش داره، خصوصا تو این دور زمانی که فتنه و فساد پیشرفته شده، حرفه‌ای شده و سرعت فساد و انتقال فساد و انحراف از سرعت صوت هم بیشتر شده. دوست خوب لازمه. واعتصموا بحبل الله. چین عرب ہمارا، ہندوستان ہمارا، مسلم ہی هموطن ہے، سارا جهان ہمارا. گر در یمنی چو با منی پیش منی، ور پیش منی چو بی منی در یمنی. من با تو چنینم ای نگار یمنی، خود در عجبم که من تو ام یا تو منی. چنین فضایی رو ایجاد بکنیم که تو اون فضا من تو باشم و تو من باشم. تعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. ید الله مع الجماعه. نصرت خدا همراه جماعته. بیاید جماعت مؤمن ایجاد بکنیم. از چی ایجاد میشه؟ از جوانای خوب، از جوانان مؤمن. جماعت پایدار در آینده خوب تشکیل خواهد شد. پدرها هم به عنوان بزرگترها اونها رو تشویق بکنن، در جمعشون شرکت بکنن، محبتشون بکنن، اکرامشون بکنن. روز به روز اگر 10 تا جوان راهنمایی بکنیم، هر کدومون یک جوان راهنمایی بکنیم، با خودمون بیاریم تو این جمع ها، محبتشون بکنیم. هرچی ما بیشتر محبت بکنیم، نوازش و محبت شیطان و ابلیس کمتر خواهد شد. از فراغی که ما محبت نکردیم، شیطان آمده نوازش کرده، محبت کرده، در نتیجه اونها رو شکار کرده. واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا. یک قاعده استعمارگران دارن پیاده میکنن با املای ابلیس و شیطان. تفرقه بنداز، حکومت بکن، فرق تسد. اگر میخوای که حکومت بکنی، تفرقه بنداز بین خوبا. اگر میخوای نابود بکنی، اگر میخوای خوبی رو از بین ببرید، تفرقه بنداز. و پیامبر صلی الله علیه وسلم در حدیثی میفرمایند الفتنه نائمه لعن الله من ایقظها. فتنه خوابه، خدا لعنت بکنه هر کسی اون فتنه رو برای تفرقه بین مسلمان‌ها بیدار بکنه. سعی نکنیم ما فتنه رو بیدار بکنیم و وقتی بیدار شد تر و خشک کنیم سوزونه. فتنه رو کمرنگ بکنیم، خاموش بکنیم. شخص رفیش عالمی غیبت برادرش بکنه، گفت فلانی درباره تو چی میگفت؟ وای چه حرفایی میزد. میدونی چی جوابش داد؟ فهمید که این بوی فتنه ازش میاد، این کلام بوی خون ازش میاد، این کلام بوی بی ایمانی ازش میاد. واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا. گفت ببین برادر، اگر اون چیزی که برادر من درباره من میگه در من باشه، پناه به خدا، استغفر الله، من توبه میکنم تا خدا برطرف بکنه. و اگر اون چیزی که برادرم پشت سر من غیبت میکنه درباره من در من نیست، دعا میکنم که خدا برادرم رو ببخشه، بیامرزه، معاف بفرمایم تا اشتباهشو اصلاح بکنه. برخورد با یک فتانی که میخواد فتنه ایجاد بکنه، دید که دیگه کارساز نیست، سرش انداخت پایین، شرمنده شد رفت.
گفت اگر اون چیزی که برادرم میگه در من هست، خدا منو ببخشه، و اگر اون چیزی که در من نیست برادرم داره میگه در من هست، خدا برادرم رو ببخشه. تموم شد. فتنه رو مسدود کرد و همینجور دلش صاف بود. و پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرمود هیچ کدوم از شما شاگردان من، یاران من، حق نداری درباره دیگری اخباری را به من منتقل بکنی. من میخوام از دنیا برم، دلم نسبت به همه صاف باشه.